سرچشمه تویی و پایین ها از آن بالا منو دریا من از وی شور میگیرم وی از من شیر میگیرم تو پر شورم و پر غوغا منو دریا ریز باران. امروز جمال تو بر دیده مبارک باد، بر ما هوسی تازه پیچیده مبارک باد. گلها چو میان بندند بر جمله جهان خندند، ای بر گل و صد چون گل خندیده مبارک باد. نوروزی رخت دیدم خوش اشک بباریدم، نوروز و چنین باران باریده مبارک باد. بهار آمد، بهاری سبز پوش آمد، بهاری گل پوش آمد، بهار آمد با عید نوروز آمد، بهار آمد با باران نیسان آمد، با بوی گل و ریحان آمد. همگان و مخصوصاً دهقانان دوست می دارند اگر بهار سیر بارش آید، با ریزه باران و سبززاران آید. آنها می گویند سالی که نکوست از بهارش پیداست. بهاران را بی باران، بی صوت و نوای آن تصور کردن امر محال است. باز باران بهار را عاشقان و دلدادگان دوست می دارند که باران باشد و باران. آنها در زیر نوای آن با دلبران خود گشت و گذار کنند، راز گویند. باران بهاران بر سر آنها می بارد و می بارد. آنها باشند سراپاتر و سراپا آغشته مهر و محبت. گویا باران رحمت بر دل آنها عشق و امید آورده، سرسبزی آورده، یک نوای بسا دلانگیز و شوق انگیز را بیدار نموده. باران نیسان باشد، به گوش آنها ترانه میخواند، ترانه عشق و محبت را، ترانه وصل و جدایی را، ترانه امید و آرزو را. عاشقان دلدادگان به شور آمده، به وجد آمده، دو دست خود را سوی سما گشاده میگویند ریز باران، ریز باران. آنچنان باریده بودی، آنچنان تر کرده بودی دوش در آغوش من جانانه را، آن گل یک دانه را. ریز باران، ریز باران، ریز فیضی ابر نیسان. باران نیسان می بارد بر سر ما، بر دوش ما. باران نیسان می بارد بر پشته ها، بر یاله ها، بر دشت ها. باران می بارد و زمین سبز می شود، گلها می شکوفند، درختان گل می بندند، غبارها از روخ گلهای و سبزه ها شسته می شوند، گردهای سنگ ها تازه می گردند و زمین از آن راحت می کند. زمین تازه می شود، باد و هوا تازه می گردد، بوی گلها، بوی ریاحین به مشام می رسد. دهقان شادی دارد، عاشقان بالیده روحند و باز عاشقتر و عاشقتر گشته. شاعران با الهام سرشار شعر و ترانه می گویند، رامشگران با نوای باران بهاری هماوا شده سرود می خوانند. از همه عجیبش آن که همه عاشق، همه مست بهار، مست حسن عروسی سال. هر یک بهار را، عروسی سال را با هزار رنگ می بیند و با هزاران طرز عاشق می شود. بهار دلربا باشد، هیچ کس را، هیچ عاشق را به نصیب نمانده و با هزاران رنگ الوان می خورد و با هزاران رنگ نمودار می گردد. آخر هر کس با نگاه خود می نگرد، با دل خود می شناسد بهار را. نگر که ابر نیسانی لیوا بر کوه ساران زد، بروی سبزه نوخیز عطری ریزه باران زد. چو رنگی تازه دارد ساغری گل از می باران، نسیمی باده پیما سر به پای شاخساران زد. چکید از دیده صبح بهاران شبنمی شادی، به تاج لاله و گلها هزاران دور و مرجان زد. نسیمی عاشق از روی گلها پرده را بگرفت، صبا دست مبارک را به زلف گلزاران زد. به جام لاله رخشان بود شراب آفتاب امروز، فروغ باده را بینگر به جام میگساران زد. در آغوش بهشت نوبهاران از فرحمندی دلی زیبا پرست ما به صوت آبشاران زد. به گاه بزم نوروزی طرب سازید و خوش باشید،
همه گنج دلش سرمد به پای دوستداران زد. بهار نازنین پیکر با هزاران صوت و نوا، با هزاران عشق و امید به سرزمین ما قدم می زند. از زیر قدم های او گل می روید، سبزه می جوشد. درختان چادری سفید به سر و بلبلکان ترانه‌سرا در بغل به پیشوازش برآمده. ابر نیسان آبی رحمت می بارد و برق خندان روشنی می بخشد و از شادی قهقه دارد. بهار نازنین پیکر قدم می زند. به پیشواز او رودها غزلخوان شده، مرغکان ترانه‌سرا گشته. او قدم می زند. کودکان سرلوچ و پالوچ به پیشوازش می دوند. دیگر پروای خنکی ندارند. از سر و رویشان قطره های باران می چکد. دهقانان با دلی پر و امید زیاد زمین را نوازش دارند و می خواهند بهار را با مهنت حلال خود، با زحمت حلال خود پیشواز گیرند. و چشم به سما دوخته و دلش از شادی گم می زند و خود به خود می گوید: ببار ای بارانی رحمت، ببار که بهار آمد، وقتی کشت و کار آمد. ببار که زمین راحت کند، از آب پرفیض فیض بخش شود. چه خوب می بود اگر باز بعد کاریدن دانه های امید بباری و بباری. ببار ای راحت جان که بهار آمده. در بهاران، در روز باران، برابر سبزه و گلها در دل ایجادکاران، شاعران و رامشگران ترانه می روید، غزل گل می کند، سرود به پرواز می آید. یکی از دیگری پرسیده: کدام رحمت است که از او می گریزید؟ گفته: باران. شاعر نیست که به وصف بهار، به عید نوروز، به باران بهاری شعر نگفته، آنها را وصف نکرده باشد. آخر بهار به دلها بهار می آورد، قلب‌های خاموش و خالی را زنده می کند، پر می کند از عشق و امید، از صوت و نوا. بیا ای یار باز آمد بهاران، لبی دریا رویم و سبززاران، دلی پر آتش خود را بمالیم بروی سبزه های زیر باران. باران نیسان می زند، ریزه ریزه، میده میده. پیران به قطره های آن دیده دوخته اشک های چشمان خود را پاک می کنند. یادی جوانی می کنند، یادی آن روزگاران، آن عاشقی ها را می کنند، یادی آن اشک های شادی و آن اشک های جدایی را می کنند. باران نیسان از آن روزگاران به گوش آنها ترانه می خواند، فسانه می گوید. یاد دارید اولین نگاه را، اولین وصل را، اولین بوسه را، اولین جدایی را. یاد دارید آن انتظاری های یار را، آن چهچهه کودکان را، آن گسیل فرزندان را به راه دور با اشک و آن پیشوازگیری آنها را با اشک شادی. یاد دارید آن عاشقی ها را. یاد دارید که دلتان می گفت: دلم گرفته ای دوست هوای گریه با من. یار باشد می گفت: می روی و گریه می آید مرا، ساعتی بنشین که باران بگذرد. باران نیسان می زند، ریزه ریزه، میده میده. مادران اندیشمند به آن دیده دوخته. باران نیسان به گوش آنها ترانه می خواند، فسانه می گوید. باران باران، باران باران، ای اشک انسان در روزگاران. باران نیسان می زند. عاشقان در زیر آن یکی خندان و دیگری گریان. خندان از آن که نو عاشق شده، گریان از آن که هجر یارش را می کشد، از دلدارش جدا مانده. عاشق خندان به یارش می گوید: بهاری گلفشان آمد گل من، بجو آبی روان آمد گل من. دل من همچو مرغانی فراری زینو بر آشیان آمد گل من. عاشق دیگر باشد به یاری دورش می گوید: باران چو گریست گریه بنیاد بکن، تندر چو فغان کشید فریاد بکن. هرگاه ستاره فتد از گردون، ای یار ستاره مرا
یاد بکن. بهار آمده، باران نیسان میزند، باران زنگل زنان آمده، باران چون اشکهای شادی انسان آمده. همگان زیر بارانی بهاری رواع دارند، یکی شادان و غزلخوان، دیگری اندیشمند و خیالانگیز. یکی از باران می گریزد و دیگری زیر آن روان و سرودخوانان به دوری ها نگران، سراپاتر و گویا پروا ندارد. باران بهاران فیض خود را بر سر چنین آدمان می ریزد و می ریزد. برابری گرد گلها، گرد راهها، گرد درختان و سنگها، گرد دل آنها را نیز شسته. آخر آنها عاشقند، عاشق بهار، عاشق زندگی، عاشق زیبایی، عاشق صوت و نواهای دلاویز و گوشنواز. باران نیسان به سر آنها نرمک نرمک می بارد و ترانه می خواند. فسانه می گوید چی خوش می گفت باران در بیابان، شتابان آمدم رفتم شتابان، ز شب تا صبح دم خواندم ترانه، ولی نشنید گوشی سخت خوابان. بهار آمده، عید نوروز آمده، باران نیسان باران رحمت می بارد و می بارد. سبزه ها می دمند، گل ها می شکوفند، دانه ها سر می کشند، خاک می شکوفد. باران گرد گل ها را می شوید، خاک راه ها را می شیناند، درختان و سنگ ها را می شوید. ای خدا، ما از باران رحمت، از باران نیسان امید داریم که از سر ما، از دل ما کینه و عداوت را، خشم و کدورت را نیز شسته برد. سبزه های امید و آرزو، مهر و محبت در دل ما روید، سبز گردد. کاش، کاش خدا چنین شود. ریز باران، ریز باران بر سر ما، بر دوش ما. ریز باران. صدای باران، آهنگ طبیعت با موسیقی آمیخته گردیده روح را تازه می کند و ما را هشدار می دهد که در هوای بارانی نیسان ترانه خوانیم، رقص نماییم. آخر آب روشنایی است، آب بارانی است، آب صدای موسیقی ازلی و طبیعی هر انسان بیدار دل است. ریز باران. منو دریا تو همراهیم و دو تنها، منو دریا زی یک سرچشمه می آیم، یک سرچشمه توهی و پایین ها از آن بالا. منو دریا